پلیس بغلان از گرفتاری یک گروه 3 نفری از مخالفین دولت که به کمک طالبان در دندغوری این ولایت آمده بودند خبر داد. ملپاسوال عبدالجبار کردلی قماندان امنیه ولایت بغلان گفت اینها به سرگروپی اسدالله مشهور به ملنگ مسئول جنگ طالبان در ولسوالی تاشقرغان ولایت بلخ که به کمک طالبان در ساحات دندغوری آمده بودند ناوقت دیروز شنبه حین برگشت گرفتار شدند. فعلا عرصه فرد که در رابطه با مسائل انفجارات خصوصا در سایه بغلان کار میکردند زیر بررسی ارگانهای کشفی و ارگانهای پلیس عدلی قرار دارد. وی همچنین سقوط یکی از بیزهای امنیتی دندغوری به دست طالبان را رد کرد و گفت چون این بیز در اثر شدت جنگ آتش گرفته بود آنها آن را ترک کرده و در نزدیکی آن مستقر شدند. همچنین احمد جاوید بشارت سخنگوی قماندانی امنیه ولایت بغلان از کشف و ضبط یک ذخیره‌گاه مهم مخالفین در ساحه هجدر کوتل پلخمری خبر داد و گفت این مهمات به خاطر پرتاب به شهر پلخمری آماده شده بودند که کشف و خنثی شدند. پای مهمات که در ساحات تپه هجدر کوتل جاسازی شده بود توسط مدیریت استخبارات کشف و به دست آمد. این دیپو شامل مرمی دافع عوامی باشه، مرمی بیم 1 و بیم 12 و دو القمین ضد پرسونل، مرمی داشکمی باشه که 2 مرمی از این نیز عیار شده بود که میخواستن بالای پلخمری پرتاب کنه که خوشبختانه توسط مدیریت استخبارات کشف و به دست آمد که فعلا در این قضیه کسی بازداشت نشه و قضیهش تحت بررسی بیشتر قرار داره. و اما طالبان تا هنوز در این مورد و گرفتاری افرادشان تبصره نکردند. بشیر احمد غزالی، رادیوی آزادی، ولایت بغلان.